رپ فارسی یکی از آزادترین رپ های دنیاست. یعنی شاید توی رپ فارسی ما به عنوان یه رپر به این موضوع فکر کنیم که رپ فارسی محدودیت هایی رو نسبت به رپ آمریکا ممکنه داشته باشه، یا کپی برداری شده از اون، یا هر چیز دیگه. ولی نه، اشتباه نکنید، چون ما به صورت بین المللی هم حتی بخوایم حساب کنیم یه چیزی وجود داره به اسم کپی رایت. الان شما به عنوان مثال میگم، همین الان تو رپرهایی که تو ایران وجود داره 80-90 درصدشون دارن با بیت های دانلودی کار میکنن. خب شما همینجا در نظر بگین، طرف مثلا میره بیتو دانلود میکنه، میره یه وکالی یه جا میگیره، میره یه میکسی میزنه میذاره بیرون. نه، اونجا هم مقررات خودشون رو مطمئنا دارن و بعد کپی رایت ها رعایت بشه. همین الان هزاران موزیک که تو گوشی من و شماست، اگر توی کشوری باشیم که کپی رایت رعایت بشه قوانینش، در واقع ما مجرم محسوب میشیم و اصلا باید بابتش یه جریمه یا مجازاتی هم برامون در نظر بگیرن. پس ما خیلی محدودیت ها رو در واقع اینجا تو رپ فارسی نداریم. و یکی دیگه از چیزهایی که مطمئنا وجود داره و کمکاری بازم از طرف سیستم های مدیریتی وجود داره، کنترل رسانه های این موضوع. یعنی ما هیچ رسانه ای رو نداریم که بتونه انقدر قوی عمل کنه، هیچ اپلیکیشن نرم افزاری رو نداریم که انقدر بتونه خوب عمل کنه که بتونه ساپورت کنه اصلا ما رو به عنوان یه رپر تو مسیر وارد خیلی بوت‌های دیگه این نکرد. ولی ما طبق روالی که اومدیم جلو، در واقع شرایط ایفا کرد که فکر کنیم که این روند صحیحه، چون تنها این روند مونده بود. ولی نه، در واقع اینطوری نبوده و در حال حاضر داریم میبینیم که چقدر تاثیرات منفی در اجتماع وجود داره و بخشیش میتونه الگو گرفتن از آرتیست ها، لایف استایلشون، چیزایی که میگن توی شعراشون. نکنیم الان یه مثال میزنم. مثلا تو روانشناسی یه موضوعی وجود داره با این عنوان که میگن اگر با 5 نفر بگردی، حاصل شخصیت اون 5 نفر میشی. ما هم این وسط، تو حتی فکر کن اون آرتیسته بشه جزو اون محدود آدم هایی که ما باشون ارتباط نداریم، تو ذهنیت خودمون داریم ازش الگو میگیریم. خارج از این که موسیقی داره کلی در روند زندگیمون تاثیر میذاره. الان شما یه موسیقی غمگین 1 ماه گوش کن، بعد از 1 ماه تبدیل به آدم افسرده میشین، یا یه آدم افسرده باشه از امروز در بدترین حالت هم اگر تونستیم بیاین سعی کنیم موزیکای پر انرژی گوش کنیم، مطمئنا رو شما تاثیر مثبت میذاره. خارج از اینکه بی کلام باشه و اینکه اصلا کلام داشته و بخواد کلامش ما رو تحت تاثیر قرار بده. اما در واقع باید در تمام چیزهایی که داریم راجع به صحبت میکنیم، راجع به رپ فارسی و تمام سوالهایی که داره از جوانب شما برای خودتون یا برای ما پیش میاد رو ما استقبال میخوایم بکنیم و تمام سوالهای شما رو پاسخ بدیم. یعنی سوالهای شما سوالهایی میتونن باشن که سوالهای ما هم باشن که ما بهش فکر نکردیم. در واقع میگم هدف اصلی ما بهبود روند ایرانه و اینکه رپ فارسی هم در همین قالب بتونه یه چیزی مابین نگاه کنیم. من نمیگم نه اون چیزی که بدون کنترل و مدیریت انجام شده سالها بد و خوب خودش رو اومده کاملا صحیحه، نه اون چیزی که از سمت سفت و سختگیری های اون طرف بوده رو میگم صحیحه. نه، من هیچ طرف رو نمیگم. من در واقع با تجربه کردن یه سری چیزا این وسط به یه سری فکرها رسیدم، با یه سری از مطالعه ها، با یه سری از آمار، با یه سری از اطلاعات، مطالعه و حالا تحقیقات. اما در واقع این فکرهایی که امروز پیش اومده ایجاد میشه تا بتونه یک چیزی رو این وسط درست کنه. خارج از این که میگم حالا داخلی که از این بخوام راجع بودی حرف بزنم، مثل بود سوم میمونه، بود اینور، بود اینور، یا هم بودی که من دارم باش حرف میزنم و اتفاقا
فکر میکنم که آدمایی هم مثل من هستن، هر چقدر هم محدود هم یا زیادن، خوشحال میشم که با هم دیگه آشنا بشیم، یک روند و کمکی رو در این راسته داشته باشه تا هم بتونیم یک کار مفیدی رو در رابطه با جریان خودمون داشته باشیم، در جریان هنر داشته باشیم و در جریان فرهنگ، خارج از این که بخوایم هیچ اسم و هیچ برچسبی رو به خودمون بس کنیم. مطمئنا این برنامه‌ها تو 1 یا 2 قسمت جا نمیشن، حرفا زیادن، موضوعات زیادن و باز هم از شما استقبال میکنیم اگر نظری، سوالی یا ایده یا موضوعی رو که میتونه سوال خودتونم باشه مطرح کنید. ما در حال حاضر وظیفه‌مون اینه که بتونیم در این بخش رپ فارسی بدونیم این جای خالی رو که شاید کسی حتی زمان هم براش نذاشته تا بخواد این بخش رو اصلاح کنه، میگم خارج از هر دو سو این رو رسالت خودمون دونستیم و امیدواریم که بتونیم مؤثر واقع بشیم و استقبال میکنیم از نظرات شما.